اگر زندگی رفتن به مقصد بی پایانی از سکوت است، بگذار صدای تو را برداریم، در دلمان جاسازی کنیم، در خلوت مرگ بشنویم. مرا کشیز خون افشان ز دست آن کمان. تو مثل هوایی آفتاب و آب و کسی قادر به زدودن جلوه‌ات از طراوت زندگی نیست. عشق با صدای تو گام‌هایش را می شمارد، به سینه عاشقی نزدیک می شود. پاییز با زمزمه‌های تو هماهنگ می کند برگ‌های نومید را که به خاک تیره فرو می افتند. تو زمزمه موجهایی وقتی که سپیده بر اسکله ها جشن میگیرد. تو مقصد و مقصود سرودهایی. مرگ از رنگ صداهاست که زنده و مرده را باز می شناسد و تو باز ایستاده ای با دهانی که از او جاودانگی می تراود.